امشب در 24 تغییر و تحول در شورای عالی امنیت ملی ایران همزمان با افزایش تهدیدهای نظامی اسرائیل و جمهوری اسلامی. رسانه‌ها در ایران از برکناری دبیر شورای عالی امنیت ملی و تشکیل شورای جدید دفاع خبر میدن. تأثیر بحران انرژی بر صنایع ایران. اتاق بازرگانی تهران میگه بسیاری از واحدهای صنعتی نصف هفته برق ندارن. سفر نماینده ویژه ترامپ به اسرائیل و نوار غزه. ویتکاف میگه هدف از این سفر ارائه تصویری دقیق به کاخ سفید از وضعیت انسانی در غزه بوده. و واکنش‌ها به مصاحبه یوتیوبی شهرام شب‌پره با برنامه بازی‌ها. گفتگو با خود این خواننده تا دقایق دیگه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رسانه‌ها در ایران از تغییرات جدید در ساختار شورای عالی امنیت ملی بعد از گذشت حدود یک ماه از جنگ اسرائیل و ایران خبر دادند. به گزارش فارس قرار شورایی به نام شورای دفاع در حوزه سیاست‌های دفاع خارجی تشکیل بشه. این رسانه‌ها از احتمال انتخاب علی لاریجانی مشاور فعلی علی خامنه‌ای به عنوان دبیر جدید شورای عالی امنیت ملی هم خبر دادند. در حال حاضر علی اکبر احمدیان دبیر فعلی شورای عالی امنیت ملی ایرانه. همکارم مراد ویسی از واشنگتن به ما پیوسته. مراد، به نظر نمیرسه که این تغییرات فقط تغییرات ظاهری باشه، به نظر میرسه که معنا و مفهوم زیادی داره. برای ما تفسیر بکن، تحلیل بکن که دقیقاً به دنبال چه هستن. این به نظرم پس لرزه جنگ 12 روزه است. انتظار میرفت که یک موجی از برکناری ها و جابجایی ها انجام بشه. بیش از هر چیز نشون میده که علی خامنه‌ای اعتمادش به کارآمدی فرماندهان عملیاتی سپاه و ارتش و ستاد کل کم شده و میخواد در شورای عالی امنیت ملی یه نهادی بالادست اونها درست کنه. اما چه چیزی درست میشه؟ شورای دفاع که قراره تشکیل بشه جزء قانون اساسی ایران هست، جزء اصل 176. اصل 176 قانون اساسی میگه شورای عالی امنیت ملی تشکیل میشه. بعد جنگ ایران عراق تشکیل شده، از سال 1368 36 ساله که تشکیل شده. اون شورای عالی امنیت ملی طبق قانون اساسی میتونه شوراهای فرعی داشته باشه. اونجا ذکر شده شورای دفاع و شورای امنیت کشور میتونن دو تا شورای زیر مجموعه شورای عالی امنیت ملی باشن. ما الان در جمهوری اسلامی شورای امنیت کشور داریم که معمولاً وزیر کشور به نیابت از رئیس جمهور رئیسشه، اون مسئول سرکوب‌ها در داخله. شورای دفاع رو میخوان تشکیل بدن برای امور نظامی که این ناهماهنگی‌هایی که بود، این غافلگیری‌هایی بود، بتونن این رو درستش کنن. ولی به نظرم این اتفاق نخواهد افتاد، چون مشکل اصلی مشکل ساختار و نهاد نیست. جمهوری اسلامی معمولا هر چی که مشکل داره میره یا یک قرارگاه براش درست میکنه یا یک شورا. الان در جمهوری اسلامی ما تعداد زیادی شورا داریم، تعداد زیادی قرارگاه داریم، ولی مشکل در مقابل اسرائیل و آمریکا حل نمیشه. مشکل در مقابل آمریکا و اسرائیل مشکل توازن قواست. اسرائیل و آمریکا به لحاظ قوا برتر از جمهوری اسلامی هستند. برتری هوایی دارن، برتری اطلاعاتی دارن، برتری تکنولوژیک دارن، برتری اقتصادی دارن و جمهوری اسلامی با این تغییرات نمیتونه کاری بکنه. این تغییر البته به معنی ارتقای علی لاریجانی در ساختار قدرت هست که انتظار میرفت و به معنای تنزل جایگاه پزشکیان هم هست غیر از احمدیان، چون بالاخره موقعی که احمدیان خود رهبر چی؟ موقعیت رهبر رو چقدر متاثر میکنه؟ رهبر خیلی موقعیتش تغییر نمیکنه، فقط این ظاهرا اینجوری دارن تصمیم میگیرن که اگر علی خامنه‌ای کشته شد، شورای عالی و نهادهایی که بعد از خامنه‌ای یه خورده چفت و بستشون محکم بشه که کل حکومت از دست نره. من فکر میکنم موقعیت پزشکیان ضعیف میشه، چون علی لاریجانی موقعی که بیاد دبیر شورای عالی امنیت ملی میشه مستقیم با خامنه‌ای در تماسه. تجربه شمخانی هم اینو نشون داد که روحانی ضعیف‌تر شد اونجا. الان هم پزشکیان ضعیف‌تر خواهد شد. الان ما یک ساختار نظامی امنیتی در رأس نظام داریم که حدود 8 تا 10 نفرن: خامنه‌ای، پسرش، قالیباف، اژه‌ای، پزشکیان، شمخانی، حجازی مشاور سیاسی امنیتی و لاریجانی. من حتی توی این فرمانده ارتش و سپاه و
رئیس ستادکل رو در این مرحله ضعیفتر میدونم. قبلا آدمایی که بودن مثل رشید و باقری و سلامی یه خورده قدرت داشتن، ولی الان ساختار قدرت اینجوریه. و یک جمله اساسی و فکر میکنم محوری همه ایناست: تشکیل شورای دفاع برای دفاع از مردم و کشور نیست، برای دفاع از جمهوری اسلامیه. چون خطر سقوط جدیه، شورای دفاع رو تشکیل میدن که جمهوری اسلامی سقوط نکنه، وگرنه این شورای دفاع از مردم و کشور نمیشه اسمشو گذاشت. ولی مراد، قبول داری که لاریجانی معادلات بین المللی رو بهتر میفهمه از بسیاری از چهره‌های جمهوری اسلامی؟ در همون نظام جمهوری اسلامی آدم تکنوکرات‌تریه، کم و بیش انگلیسی رو بلده، حرفاش رو شنیدیم. فکر نمی‌کنی، حالا دوباره دارم برمیگردم به همون موضوع خامنه‌ای، فکر نمی‌کنی که شاید مقدمه‌ای دارن فراهم می‌کنن برای روی کار آوردن بخشی تکنوکرات برای شاید تضعیف موقعیت رهبر جمهوری اسلامی؟ مشروط بر اینه که راهبردهای اصلی خامنه‌ای در مورد مردم در داخل و در مورد تعامل با جهان تغییر بکنه. اگر نه، راهبردهای خامنه‌ای در قبال اروپا، آمریکا و اسرائیل تغییر نکنه، در داخل هم به سمت مردم نیاد که حقوق مردم رو به رسمیت بشناسه، این تغییرات حتی لاریجانی که دنیا رو بشناسه تغییر ایجاد نخواهد کرد. میتونم شما و مخاطبین عزیز رو ارجاع بدم به 1 سال قبل همین موقع. میگفتن سعید جلیلی با دنیا تعامل نداره، پزشکیان بیاد با دنیا تعامل داره. ولی چون سیاست‌های کلی نظام تغییر نکرد، نه فقط تعاملی با دنیا رخ نداد، بلکه کشور وارد یک جنگ هم شد. کسی مثل لاریجانی که شناخته شده کالیبر پزشکیان و لاریجانی هم یکی نیست. اینطور نیست، برای اینکه پزشکیان خیلی به نظر ضعیف میاد، بیشتر شبیه کارگزار رهبر جمهوری اسلامی میاد تا یک رئیس جمهور مستقل. بله، به سوابقشون هم برمیگرده. لاریجانی همیشه در ساختارهای اصلی نظام بوده، رئیس صدا و سیما بوده در موقعی که صدا و سیما مهم بوده، 2 سال دبیر شورای عالی امنیت ملی بوده، 3 دوره رئیس مجلس بوده، یه موقع رئیس ستادکل سپاه بوده. ولی پزشکیان هیچ وقت در ساختار قدرت در سطح عالیش نبوده، حد اکثر نایب رئیس مجلس بوده، ساختار عالی قدرت حساب نمیشه. بنابراین میخوام عرض کنم لاریجانی در صورتی میتونه از این ویژگی خودش استفاده کنه که با دنیا تعامل کنه که راهبردهای خامنه‌ای و نظام تغییر کنه. من نشانه اینو نمیبینم. من اتفاقا نشانه اینو میبینم که لاریجانی رو که موقع میارن میخوان کمربندا رو سفت کنن که سقوط نکنن. چرا؟ من پیش بینیم اینه که اگر همین دست فرمون در مقابل اتحادیه اروپا و آمریکا ادامه داشته باشه، با آمریکا مذاکره نکنن، با اروپا مذاکرات به جای نرسه، احتمالاً حدود 70 روز دیگه با استفاده از مکانیزماشه تحریم‌های بین‌المللی برمیگرده و احتمال جنگ دوباره افزایش پیدا میکنه و احتمال تشکیل یک ائتلاف بین‌المللی دریایی برای اجرای تحریم‌های سازمان ملل با محوریت آمریکا بیشتر میشه. من فکر میکنم برای شرایط سخت خودشون آماده میکنن. البته در عالم سیاست همیشه 1% محدودی است. ممکنه این خامنه‌ای که تا الان تغییر نکرده، همین چیزی که شما گفتید، یه دفعه فرمان کشتی جمهوری اسلامی رو بچرخونه، بخواد با دنیا تعامل کنه. اون موقع علی لاریجانی به دردش میخوره. مشروط بر این که ما نشانه‌هاشو ببینیم، ولی الان نشانه‌ها نمیبینیم. نشانه‌هایی که هست بازگشت تحریم‌های سازمان ملل، تقابل و احتمالاً یک جنگ جدید. ممنونم از تو مراد ویسی، همکارم از واشنگتن با ما. با ادامه بحران آب و برق، بسیاری از صنایع بزرگ و کوچک در ایران با مشکلات جدی روبرو شدند و رئیس اتاق بازرگانی تهران گفته برق واحدهای صنعتی 3 روز در هفته قطع میشه. بنابر گزارش‌ها بعضی دیگر از صنایع هم به خاطر قطعی برق و کاهش فروش اقدام به تعدیل نیرو کردند. کارشناسان هشدار دادند که مدیریت نادرست راهکاری برای مقابله با بحران آب نگذاشته و در اواخر شهریور کشور با اوج بحران مواجه میشه. سیامک جوادی، مدرس و پژوهشگر اقتصاد مالی در دانشگاه تگزاس به ما پیوسته. آقای جوادی، به نظر میرسه که وارد مرحله بسیار بسیار بحرانی داریم میشیم، نه فقط در زمینه آب بلکه در زمینه برق و انرژی هم همینطور. اگر واقعا نتونن تا پاییز به شکلی مدیریت بکنن این بحران رو، به امید اینکه بارش‌های بیشتر شرایط بهتر بکنه، با چه آینده‌ای روبرو هستیم؟ درود بر شما. من فکر میکنم تو برنامه خود شما به دفعات راجع به این قضیه بحران انرژی و تبعاتش رو اختصار صحبت کردیم. ببینید این الان
مشکل جدیدی نیست. ما این قضیه رو خیلی وقت میدونیم و داشتیم راجبش صحبت میکردیم. شوکی که این داستان وارد میکنه، این قطع شدن صنایع، تعطیلی کارگاه ها، کارخونه ها، این یک شوک منفی خیلی جدی به عرضه کلام وارد میکنه. ما میدونیم شوک های منفی به عرضه کلام همیشه تبعاتشون اینه که یک رکود تورمی عمیق ایجاد میکنن. کشور همین الان هم تو رکود تورمی هست. قطع شدن برق و نبود آب و تعطیلی مکرر دادن به صنایع و تولیدی ها باعث میشه که این شوک عمیق‌تر بشه، کشور عمیق‌تر توی رکود تورمی بره. حالا شما به این قضیه باید اضافه بکنین تورمی که رفت بالا، اصلا جمهوری اسلامی حتی دیگه ابزارش هم نداره. این تورم از جنس تورم به خاطر نقدینگی و به خاطر کسری بودجه نیست. یعنی شما دو تا عامل منفی دارن با هم ترکیب میشن و تعامل با اینها واقعا یک شرایط بسیار پیچیده و ناگواری برای اقتصاد ایران رقم خواهد زد. همین الان هم توشیم. چه چیزی به نظرتون در دست دولت هست که مانع از این بشه که این بحران انرژی و آب تبدیل به یک بحران سیاسی هم نشه؟ برای اینکه همین الان هم ما داریم اعتراضات مختلف و پراکنده می‌بینیم، حتی در شهرهای شمالی ایران که کمتر با بحران آب روبرو هستن با شهرهای مرکزی ایران. اگر همینطوری ادامه پیدا کنه به نظر میشه متصور شد که میتونه واقعا تبدیل به بحران و اعتراضات سراسری هم بشه. قطعا این اتفاق میفته. همین چند وقت پیش تو طالقان فکر میکنم شلوغ شده بود یا تو نیشابور دوباره شلوغ شده بود. ببینید این اتفاق قطعا میفته. جمهوری اسلامی راهکار خاصی برای خروج از این بحران نداره واقعا. ببینید ما الان تازه داریم در شرایطی صحبت میکنیم که دولت ترامپ تحریما رو خیلی اعمال نکرده، تحریمای نفتی رو خیلی اعمال نکرده. چین داره از ایران نفت میخره ولی زیرساخت‌های اقتصادی ایران کاملا معیوبن، هیچ سرمایه گذاری توشون نشده و همه این داستانا با همدیگه نشون میده که اساساً نه ابزاری دارن و نه منابعی دارن که بخوان اینو کنترل بکنن. شما اینا حتی در پیش‌بینی‌های صندوق بین‌المللی پول می‌بینید که در سال مثلا 2 سال گذشته رشد اقتصادی ایرانو 5.4% 3.1% نشون داده بودن، ولی پیش‌بینیشون برای سال جاری اینه که رشد اقتصادی ایران به 0.6% خواهد رسید. 0.6%. خب اینا قطعا منجر به این خواهد شد که نابسامانی اجتماعی خواهیم داشتش. مردم از ببینید حاکمیت از برآوردن به قول معروف مناسبات پایه‌ای کشور عاجزه. نتیجه این امری میشه که شما یک نارضایتی عمیقی رو تو مردم ایجاد خواهید کرد، در حالتی که نه منابعشو دارن که بخوان اینو حلش بکنن و نه ابزارشو دارن. نتیجتا من پیش بینی اینه که قطعا ما شاهد تظاهرات و اعتراضات گسترده در این خصوص خواهیم بود. آقای جوادی، تا حرف همین اعتراضات و نارضایت‌های عمومی هست در مورد همین وضعیت آب و برق، اجازه بدید چند تا از پیام‌های مخاطبان ایران اینترنشنال رو هم در همین باره ببینیم. باز برقا رفتن. آبم که نداریم. این زندگی که برای ما درست کردن، جانبازیم، ترکش خورده، شیمیایی، موج گرفتگی. 40 سال از جنگ گذشته، چه خیری برای ما داشتن؟ چه خیری جز عذاب برای ما داشتن؟ اینجا تهران سد لطیان، جمعه 10 مرداد. اینجا باید همه آب باشه که نیست، خوش شده کلن. یه تیکه جلو آب هستش. اومدیم ببینیم بله صحت داره. آقای جوادی دیدید دیگه در همین کلیپ هم هر روز هم تقریبا در برنامه‌های ما در شبکه اجتماعی ما صدها از این کلیپ ها میاد. حالا واقعا فرصت پخش همه اونها نیست و نکته عجیب به نظر این میاد که این برخلاف بسیاری از مثلا مثل جنگ چیز قابل پیش بینی بود و
برای دهه‌ها نه فقط اپوزیسیون در خارج از کشور، برخی از چهرهایی که در داخل همون نظام هم کار میکنن، بخش تکنوکرات‌ترش، بارها در مورد این موضوع هشدار داده بودن، ولی به نظر نمیرسه هیچ کسی جدی گرفته بوده باشه. دقیقا همینطوره. آخه موضوع اینه که اولویت‌های جمهوری اسلامی اساساً روی منافع ملی، روی معیشت مردم و اقتصاد سوار نشده. شما این قضیه رو به وضوح در بودجه کشور هم میتونید ببینید که بودجه ها چجوری داره بسته میشه، کدوم نهادها، سازمانها رشد بودجه دارن، کجاها بودجهشون کمتر میشه. از روزی هم که به قدرت رسیدن خیلی واضح و شفاف اینو گفتم. واقعا به نظر من تو این زمینه حداقل 45 سال سیاستگذاری کلانشون کاملا شفافه. علنی گفتن که ما اقتصاد نمیخوایم، ما اصلا ملیگرایی برامون مهم نیست. خمینی به دفعات اینو گفته. خب نتیجهش هم همین مسائل و همین داستاناست که شما اصلا میبینید رو برای محیط زیست اصلا هیچ اولویتی و قائل نیستن. مسئله بحران انرژی چیزیه که حداقل تا اونجایی که من میدونم 10 ساله دارن بهش میپردازن. افراد مختلفی هشدار داده بودن و اساسا هیچ کاری براش صورت نگرفت. همینطور در رابطه با مسئله آب، ما همیشه کشور ایرانی کشوری بوده که به هر حال مدلش از نظر جغرافیایی خشکسالی داشته و کشوری با بارندگی‌های فراوان نبوده، ولی همیشه نیاکان ما تونستن اینو مدیریت کنن. ولی جمهوری اسلامی اساساً چون هدفش چیز دیگه ای بوده هیچ کدوم اینا رو اجرا نکرده. تو یزد مثلا هندونه میکارن، مافیای آب داریم. خب همه اینا دست به دست هم میده که شما شرایط کنونی رو ببینید، دریاچه ارومیه خوش بشه. من یه عرضی رو بکنم. ببینید رشد اقتصادی تو میگن 4 تا فاکتور داره برای اقتصاد. لند به معنی منابع طبیعی میخوایم، سرمایه میخوایم، نیروی کار میخوایم و روحیه کارآفرینی. 4 تا فاکتور اصلیه. کشور ایران با حاکمیت جمهوری اسلامی هیچ کدوم اینا رو الان نداره. ما نه دسترسی به سرمایه جهانی داریم چون با اقتصاد دنیا تعامل نمی‌کنیم به دلیل سیاست‌گذاری جمهوری اسلامی و نوع نگرششون به روابط بین‌الملل. نیروی کار درست حسابی نداریم و روحیه کارآفرینی نداریم. نه به این معنی که ایرانی‌ها نمیخوان کار کنن، به این معنی که ثبات اقتصادی وجود نداره که یک آدم کارآفرین بخواد سرمایه گذاری بکنه. خب همه فرار میکنن از ایران و در نهایت میمونه مسئله لند، مسئله منابع طبیعی و دسترسی به منابع طبیعی. حالا مثلا شما کشوری مثل ژاپن رو میبینید که در مقایسه با ایران خیلی منابع طبیعی کم داره ولی همونو خوب مدیریت میکنه. ولی متاسفانه ما الان به نقطه‌ای رسیدیم کشوری که این همه منابع طبیعی داره، 4مین منابع نفتی رو داره، 2مین منابع گازی رو داره، ما با یه همچین شرایطی مواجهیم. یعنی هر چیزی رو شما نگاه میکنید تمام پارامترها دست به دست هم میدن که وضعیت اقتصادی این بشه و ریشه همه اینا واقعا برمیگرده به سیاست‌گذاری‌های کلان جمهوری اسلامی، رویکردشون به اقتصاد و تعامل با دنیا و سیاست خارجی. ممنونم از شما. سیامک جوادی، مدرس و پژوهشگر اقتصاد مالی در دانشگاه تگزاس. استیو ویتکاف، نماینده ویژه آمریکا در امور خاورمیانه، میگه 5 ساعت رو در داخل نوار غزه گذرونده تا اوضاع اون منطقه رو از نزدیک ارزیابی کنه. ویتکاف در حساب اکسش نوشته هدف از این سفر ارائه تصویری دقیق به رئیس جمهوری آمریکا از وضعیت انسانی در غزه و کمک به تدوین طرحی برای رساندن غذا و کمک‌های پزشکی به مردم این منطقه بوده. ویتکاف اولین مقام بلندپایه آمریکاییه که از زمان آغاز جنگ وارد این منطقه شد. سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، هرچند برخلاف اروپایی‌ها آمریکایی‌ها خیلی محتاط‌تر در مورد وضعیت غزه صحبت می‌کنه، ولی مشخصه که حتی دولت آقای ترامپ هم دیگه به جای رسیده که بسیار نگران وضعیته. نگران وضعیت حقوق بشری است، نگران وضعیت غذا، دارو، آب آشامیدنی است و در روزهای گذشته آقای ترامپ راجع به این بسیار اتفاقا صحبت کرده، داد و حضور آقای ویتکاف الان در اسرائیل و در غزه هم کاملا به این برمیگرده که میخواد یه گزارشی رو تهیه بکنه که به آقای ترامپ بده. در واقع آقای ترامپ ویتکاف رو به عنوان چشم و گوش خود الان فرستاده به غزه که دقیق بهش بگه چه اتفاقی داره اونجا میفته، که این همه کمک‌های بشردوستانه که ایالات متحده
متحده کرده، 60 میلیون دلار. خب چه شده؟ پس چرا اینقدر بحث گرسنگی جمعی الان در غزه مطرح هست؟ چند روز پیش منابع آگاه میگن که یک ویدیویی رو با آقای ترامپ نشون دادن که تصویر کودکان گرسنه غزه بوده، تصویر مردم گرسنه فلسطینی بوده و آقای ترامپ بسیار منقلب شده. از اونجا به بعد اگر نگاه بکنیم در اغلب مصاحبه‌هاش آقای ترامپ داره راجع به وضعیت اسفناک مردم در غزه صحبت میکنه. همین اثنایی که مکرون آمد گفت که کشور فلسطینی رو به رسمیت خواهند شناخت اگر این شرایط عملی بشه، بعدتر بریتانیا، بعدتر کانادا، کشورهای مختلف. آقای ترامپ راجع به این صحبت نکرد و از غذا گفت که این کاری که این کشورها میخوان بکنند پاداش دادن به حماس. او تصمیم نداره که چنین کاری رو بکنه. توجهش رو گذاشت روی همین مسئله غذا و امروز هم با باراک راوید خبرنگار وبسایت خبری اکسیوس مصاحبه رو آقای ترامپ کرده که اونجا میگه اولویت اول من اینه که به مردم غذا بدم، که شکم مردم گرسنه رو سیر بکنم. باز در این بین مسائلی رو آقای ترامپ راهکارهایی رو پیشنهاد داد که البته تا حدود زیادی گیج کننده است. یکی از ابتکارهایی که اسرائیل و ایالات متحده در ماه‌های اخیر اندیشیدن بحث پایه‌گذاری یک بنیادی بود که اون بنیاد اسرائیلی آمریکایی بیاد کار توزیع غذا رو به دست بگیره. یعنی غذا، دارو، آب آشامیدنی، این چیزها که در وضعیت فعلی غزه مهمترین و قوی‌ترین ابزار میتونن باشن، این دیگه دست سازمان‌ها و نهادهای زیر نظر سازمان ملل متحد نباشه. سازمان‌هایی که ایالات متحده باشون مسئله داره، سازمان‌هایی که راجع بهشون مناقشات بسیار زیادی وجود داره، اینها آمدن بنیاد بشردوستانه غزه GHF رو بنیان گذاشتن. مسائل راجبش زیاد پیش آمد، خبرهای زیادی بود که احتمالاً بینندگان ما بسیارش رو میدونند. حالا آقای ترامپ میگه که چرا در چنین وضعیتی باید این همه صف‌های طولانی از مردم گرسنه باشه. جایی به این اشاره میکنه که مواد غذایی اونجاست، من دارم بسته‌های کمک‌های بشردوستانه رو میبینم، مردم رو هم میبینم، ولی جلو اینها یک حصاره. این حصارها برای چی هست؟ این حصارها باید برداشته بشه، مردم بتونن به این مواد غذایی و کمک‌ها دسترسی داشته باشن. اینها خب حرفایی است که روشن نیست در عمل چگونه بخواد اجرایی بشه. بحث الان اینه که بیان نهادهای بیشتری راه اندازی بکنن، مراکز بیشتری رو راه اندازی کنن. این خواسته ای هست که آقای ترامپ داره. بحث GHF بنیاد بشردوستانه غزه این هست که در مرکز و جنوب غزه تنها چند مرکز باز هست و مثلا برای مردمی که در شمال هستند بسیار پیچیده است که خودشون رو برسونن به مرکز، خودشون رو برسونن به جنوب. سفر طولانی و پرخطری رو بعد انجام بدن تا به مواد غذایی دسترسی پیدا کنن. حالا با توجه به وضعیت پیچیده شمال غزه، آیا اینها میخوان برن نهادی رو اونجا باز بکنن یا نه؟ اینها هیچ کدوم روشن نیست. آقای ویتکوف الان اونجاست، 5 ساعت در غزه بوده، دومین سفری هم بوده که به غزه داشته. اولین باری که رفت بسیار تاریخی بود، اولین بار بود بعد از دهه‌ها که یک آمریکایی پای خودش رو در غزه میگذاشت. اونجاست تا ثبت بکنه، ببینه چه راهکاری میشه اندیشید و در این اوقایی که الان هست راجع به رسمیت شناختن کشور فلسطین، ایالات متحده بیشتر تمرکزش روی اینه که این مسئله گرسنگی و قحطی رو بتونه به ترتیبی حل بکنه و بعد هم چشم‌انداز توافق دائم هم وجود داره که سفر ویتکوف بیشتر ولی برای بحث بشردوستانه است. چرا که اگر بدونیم آقای درمر الان اینجاست، وزیر امور استراتژیک اسرائیل، اگر بحث فقط بحث سیاسی و توافق با حماس بود، آقای درمر در همین واشنگتن میتونه صحبت‌های نتانیاهو رو به گوش ترامپ برسونه و بالعکس. ویتکوف حضورش بیشتر برمیگرده به بحث کمک‌های بشردوستانه که بعد ببینیم ایالات متحده چه راهکار دیگری میتونه پیدا بکنه. ممنونم از سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا. مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل هم از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای جاودانفر، به حدی موضوع جناحی شده که واقعا راهیابی بین این روایت‌های دو طرف خیلی دشواره. یه طرف میگه که اسرائیلی‌ها کمک میرسونن، حماسی‌ها حمله میکنن، اونور میگن که اسرائیلی‌ها تیراندازی میکنن. واقعا رفتن به این جزئیات هم کار آسانی نیست. اما 2 ماه دیگه میشه 2 سال از شروع حمله 7 اکتبر. من همونجا بودم در اسرائیل، با شما بارها صحبت کردیم. چه اتفاقی افتاده؟ چه استراتژی واقعا وجود داره که 2 سال بعد از شروع این جنگ گروه کوچک شبه نظامی فناتیک اسلامی اسرائیل هنوز نمیتونه ازش از دست اونها در واقع راحت بشه؟ ایالات متحده آمریکا بعد از جنگ جهانی دوم 3 سال، کمتر از 4 سال، آلمان نازی رو، ژاپن رو تسلیم کرد. چطور میشه که هنوزم حماس پابرجای گروگان‌ها اونجا هستن و هیچ آینده روشنی هم در افق دیده نمیشه؟
الان درسته. ببینید همونطور هم که 2 سال پیش من به شما گفتم که شما اینجا بودید بعد از آغاز جنگ، الان هم میگم حماس یک گروه برای اسرائیل مانند یک گروه نازی هستش، یک گروه تبهکار که متنفر از یهودیان و میخواد این کشور از بین بره یا اینکه ما همه از اینجا پاشیم بریم. اسرائیل هر حقی داره ازش خودش دفاع بکنه، ولی آقای فرهزاد خواهش میکنم. قبول دارم آقای جاودانفر، همون آلمان نازی رو مثال زدم. آلمان نازی هم 3.5 سال بیشتر نتونست دووم بیاره، تازه با تمام امکانات یک دولت مستقر و نیروی هوایی و ارتش و کلی نیروهای محور. چطور میشه آخه یه گروه به قول خود اسرائیل آمریکایی تروریستی رو نشه نابود کرد؟ ببینید همین میخواستم اینو به شما بگم. مشکل اینجاست که اسرائیل الان داره برای دلایل سیاسی میجنگه در غزه، نه برای دلایل امنیتی. ببینید الان تمام ما خودمون در اسرائیل نمیتونیم این جنگ رو توجیه بکنیم. آقای نتانیاهو میخواد الان جنگ رو ادامه بده تا حماس خلع سلاح بشه. یعنی چی؟ یعنی هر اسرائیلی باید سرباز اسرائیلی وارد هر خونه بشه در غزه، بگرده ببینه حماس هر عضو حماس کجاست تا اونو خلع سلاح بکنه. آقای نتانیاهو تقاضاش اینه در حال حاضر. چرا؟ چون آقای نتانیاهو میدونه که اگه این جنگ تموم بشه دولتش تمومه، برای مصلحت سیاسی خودش میجنگه. بر حماس هم داره از این مسئله سوء استفاده میکنه و برای اینکه الان هم در حال حاضر میخواد فشار بیاره روی اسرائیل که به شدت هم موفق هستش. این قحطی که الان ما میبینیم در غزه فقط تقصیر اسرائیل نیست، حماس هم داره این شرایط رو به وجود بیاره، چون واقعا داره یک ضربه بسیار شدید و بزرگی به اسرائیل در عرصه دیپلماتیک در دنیا میزنه و تا وقتی که ما با این شرایط در غزه ادامه بدیم اتفاقا کسی که میبازه کشور اسرائیله. اینو دوباره میخوام ازتون بپرسم که پایان این بازی چه خواهد بود؟ یعنی شاید حتی اگه به قول همون رادیکال ترهای اسرائیل همین الان اسرائیل به طور کامل غزه رو اشغال بکنه، وضعیت شهروندان اونجا خیلی بهتر باشه از این یک بام و دو هوایی که الان وجود داره. و به قول شما اگر واقعا همون هدف نابودی کامل همه اعضای حماس هست، آیا این برای دولت و ارتش اسرائیل مایه شرمساری نیستش که 1500 کیلومتر اونورتر در ایران خانه یک مأمور سرویس‌های اطلاعاتی ایران یا سپاه پاسداران رو هدف قرار میدن، ولی در یک محدوده بسیار کوچک جغرافیایی که نه مثل افغانستان کوهستانی هست نه مثل همون آلمان نازی مجهز هست رو نمیتونه بعد از 2 سال هنوز کامل به کنترل در بیاره؟ چون چرا در ایران اسرائیل به این موفقیت چشمگیر و تاریخی بهش دست یافت و الان در غزه به این وضع افتادیم؟ چون در جنگ علیه حکومت ولایت فقیه در ایران اساس امنیتی داشت، بر اساس دلایل امنیتی بود. این جنگ سیاسی آقای فرهزاد، یه جنگ سیاسیه. این فقط به خاطر بقای دولت آقای نتانیاهو در حال حاضر. الان شما نظرسنجی برای نظرسنجی، پس اینی که آقای جاودانفر اینی که خیلی متهم میکنن به جنایت، پس خیلی بیراه نمیگن دیگه. اگر واقعا قراره این همه انسان بعضیاشون بیگناه به خاطر دریافت غذا درگیر و قربانی یک جنگ سیاسی بشن، این چقدر انسانی است واقعا؟ ببینید ادامه جنگ الان ما میتونستیم الان تا غزه نباشیم، ولی آقای نتانیاهو در ماه مارس ادامه داد، جنگ رو ادامه داد به جای اینکه بره با آتش بس ادامه بده. ولی در حال حاضر حماس هم داره سوء استفاده میکنه از این مسئله. ما مثلا این بنیاد بشردوستانه که الان اومده غزه رو توضیح میکنه در غزه، چرا یک از دلایلش این بود؟ چون شما برید ببینید تو سایت سازمان ملل متحد، ببینید تا حالا حماس چند تا کامیون حامل کمک‌های بشردوستانه رو الان قبول دارم. همین دوباره برمیگردم به حرف اولم. من سوالم اینه که اصلا چرا حماس 2 سال بعد همچنان پابرجاست؟ این سوال بزرگه. شما نمیتونید یه همچین گروهی، ما چجوری میتونیم یه همچین گروهی از بین ببریم؟ شما میتونید ضعیف بکنید، نمیتونید از بین ببرید. اسرائیل ما باسی به یک معامله برسیم و اینم در تمام نظرسنجی‌ها نشون میده. معامله برسیم با حماس، توافق، تمام گروگان‌های اسرائیلی آزاد بشن، گروگان‌های فلسطینی که در لیست حماسه که خیلیشون تروریست آدمکشن آزاد بشن، برگردیم به مرز خودمون. خب ما یک خطری هستش وجود داره که حماس شاید دوباره حمله بکنه، ولی ما میتونیم الان که به حزب الله حمله میکنیم میتونیم از آسمون با حملاتمون نشون بدیم. ولی آقای نتانیاهو این کار رو نمیکنه،
به خاطر دلایل مصلحت سیاسی خودش و گروه تروریستی حماس هم داره از این مسئله سوء استفاده میکنه. اجازه بدید یه چیزی من فقط به شما میگم، این جنگی که ما الان هستیم با فلسطینیا خونین ترین جنگ هستش بین مردم فلسطین و اسرائیل. مردم فلسطین و اسرائیل هیچ وقت اینقدر از هم دور نبودن، ولی یه چیزی هستش که ما الان به منافع مشترک هر دومون هستش، این است که هممون میخوایم این جنگ تموم بشه. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو. مصاحبه اخیر شهرام شب‌پره، خواننده سرشناس موسیقی پاپ ایرانی، با علی ضیا، مجری سابق صدا و سیمای جمهوری اسلامی، موجی از واکنش‌ها رو در شبکه‌های اجتماعی به دنبال داشته. با افزایش انتقادها، آقای شب‌پره با انتشار ویدئویی گفته با سیاست کاری نداره و چطور میتونه حکومتی رو دوست داشته باشه که اون رو از وطنش بیرون کرده. دوستانی که درباره من بد قضاوت کردن، دوستانی که بنده چرا رفتم مصاحبه کردم با آقای علی ضیا، دلخور شدم و به من انگیری میزنن که نمیدونم تو رفتی این آخر کاریات رفتی با جمهوری اسلامی برای پول گرفتی، چرا این کاری کردی، چرا اون کاری کردی، از تو بعیده، ما دیگه تو رو دوست نداریم، چرا این حرفا رو میزنین؟ آخه اینا برای چیه؟ اگه دشمنیه خب دشمنیه، اما اگه تو حقیقت و راست و خدا رو میشناسی باید منطقی فکر کنید. مثلا اینا که شما میگی نمیدونم چیه، من با سیاست برای کار ندارم. سالیان من شاهی ام بابا، چجوری باید به شما میگم؟ پدرم افسر بوده، عموم افسر بوده، شوهر خواهرم افسر بوده. پس من اگه غیر از شاه، غیر از ولیعهد، غیر از ملکه فرح، غیر از اونا رو کسی رو دوست داشته باشم، من دیوانه هستم. من جمهوری اسلامی اصلا چه کار دارم؟ چطور میتونم یه هم چیزی رو دوست داشته باشم که از مملکتم، از خونم منو بیرون کردن؟ خود شهرام شب‌پره از دبی به ما پیوسته. شهرام جان، خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. شما در کنار چند تا دیگر از هنرمندان به خصوص نسل قبلی موسیقی پاپ ایرانی به اندازه‌ای در بین همه ایرانیان، واقعا از هر طیفی، حتی در داخل جمهوری اسلامی میدونم محبوب هستید که احتمالاً حملات این چنینی تاثیر چندانی نمیذاره و همچنان محبوبیت شما باقی خواهد ماند. همونطور که در این یکی دو روز گذشته هم دیدیم بسیاری در حمایت از شما صحبت کردن. ولی اینو میخوام ازتون بپرسم که چقدر در مورد این میزبان برنامه آقای علی ضیا و پیشینه او اطلاع داشتید موقعی که مصاحبه رو انجام دادید؟ سلام فرداد جان، که خیلی شما رو دوست دارم، هم شخصیتتون رو، هم صداتون رو، هم نوع اجرای برنامه‌تون رو، و خیلی خوشحالم که دیدم شما رو بعضی جاها و با شما چند کلام شانس حرف زدن داشتم. عزیز من، داداش من، اولا کسایی که این حرفا رو میزنن باید فکر کنن. اولین چیزی که من ازشون میپرسم، روحیه‌های آدم‌ها متفاوته. چقدر فرداد جان حاضری شما خاطرات تو بفروشی؟ اون کسایی که این حرفا رو میزنن که میخوای بری اونجا و پول گرفتی و چقدر حاضرین پول بدن به شما و بگن خاطراتون رو فراموش کنین؟ منو 100 میلیون بدن خاطراتمو دوست ندارم یادم بره. گفتم قبلا من چشامو میبندم. نه شرم شد، اینا که مشخصه، زبان منو از این لفظ استفاده میکنم، عذرخواهی میکنم، ولی اینا که مشخصه مزخرفه که شما پول گرفتید یا به دنبال پول بودید و رفتید مصاحبه انجام دادید. هر کسی منصفانه مصاحبه رو ببینه مشخصه که از دلتون حرف زدید، دلتون برای ایران تنگ شده، یک هنرمند پیشکسوت ایرانی هستین، این کاملا قابل درکه. سوال من این بود که چقدر این آقا رو میشناختید قبل از مصاحبه؟ من اصلا حتی تنها چیزی که منو وادار کرد که این کارو بکنم، یه آقای قبلا با پیروز عزیز، اولین خواننده بلک در امریکا، با خانومش تماس گرفته بودن و ما رو دعوت کردن. ما رفتیم خونه غایبه که از دوستان. بعد اونجا این آقا به من گفت که یه آقایی هست که میخواد بعد مسابقه کنه، دوست داری؟ گفتم آره. چه آقایی؟ در حرف زدیم، اسمشو گفت. در همین موقعیت بود که 2 روز 3 روز بعد بود، چند روز بعد، یه تلویزیون نگاه، من زیاد تلویزیون نگاه میکنم، برنامه‌های بچه‌ها رو دوست دارم، هنرمندا رو. بعد دیدم یه آقایی داره با شهریار رو شهرداد روحانی مصاحبه میکنه. چقدر قشنگ وارد به مصاحبه داره، قشنگ سوالایی میکنه که ربط داره به در ضمن
شوخی هم میکنه. منم دوست دارم برام همجوری خوش اجرا بشه، دوست دارم شوخی بکنم. ما کارمون اینه. این باعث شد مصاحبه با ایشون باعث شد من اوکی بدم به اون رفیقمون. تا ثانیه هم که ما رفتیم اونجا آشنا شدیم، رفتم در تو یک خانه یه جای قشنگی بود، به من گفتن که ایشونه. سلام علیکم، من فلان اسمم علیزیا، گفتم خوشحالم، خیلی همینه که به شما گفتم بهشون گفتم، دیدم برنامه‌تون عالی بود، من اینجا ایشون رو شناختم. بعدم نه دیگه حرفی راجع به قرار انصافاً شهرام جان واقعا خب مثلا مصاحبه‌هاشو من دیدم، مجری توانایی خوب میتونه بحثو بچرخونه، مارکت یا بازار ایرانی رو به خوبی میشناسه. اما فکر می‌کنم چیزی که خیلی ها رو کلافه میکنه، نه فقط در مورد آقای علیزیا، در مورد بعضی دیگر از چهرهایی که قبلا در صدا سیمای جمهوری اسلامی بودن، الان مثلا برنامه‌های پادکستی یا یوتیوبی دارن، مثل رضا رشیدپور. حالا کم و کیف اینها متفاوت هست. اینه که دو طرفه دارن بازی میکنن، میدونی، یعنی مثل اینه که من برم در کنار مثلا هیبت الله آخوندزاده رهبر طالبان بشینم عکس یادگاری با او بگیرم یا به عیادت او برم و بعد برم با آریانا سعید هم صحبت بکنم، مصاحبه بکنم که شما چقدر خواننده توانای افغان هستید. یعنی این تناقض رو خیلی ها میبینم، میگن خب شما چطور میتونید با کسی که مثلا مسئول کشتن بسیاری از هنرمندان ایرانی مثل فریدون فرخزاده برید عکس یادگاری بگیرید، به عیادت او برید و بعد انگار هیچ اتفاقی نیفتاده با شهرام شب‌پره حرف بزنید. میدونید، یعنی این سکوتی که در مقابل این رنج و این دردی که باعث شده هنرمندانی مثل شما، مثل ابی، مثل گوگوش و تمام خواننده‌های زنی که نتونستن در این سالها بخونن رو میبینن و بعد میخوان همه شرایط رو عادی نشون بدن، شما رو عرض نمی‌کنم، کسانی مثل مجریانی که بهشون اشاره کردم عرض می‌کنم، این هستش که به نظر خیلی از بیننده ها رو کلافه میکنه. مسئله سر دیگه اولا ما نمیدونیم، کسی که میاد با من عکس میندازه من نمیدونم که ایشون چه کاره است، معرفی نمیکنه که آقا بنده اسمم فلان کارم اینه، این که نیست که با من عکس میندازه من. ولی کن اینجا اعتراف کنم، بسیار پسر خوب، بسیار پسر انسان، بسیار قشنگ حرف میزد، خیلی مؤدب. ولی کن الان میگم اگه من این برنامه‌های قبل ایشون دیده بودم که با این کسایی که مصاحبه کرده بود میدیدم، نمیرفتم. راست دارم اینو میگم، اگه میدیدم قبلا نمیرفتم، میگفتم داداش شما قبلا با کسایی مصاحبه کردی که من، ولی ایشون در صورتی من دیدم که با شهریار روحانی، با شهرداد روحانی، با یکی از بهترین هنرمندای ایران داره مصاحبه میکنه، چقدر هم قشنگ زیبا. خب منم رفتم به عنوان دو تا ایرانی، من و آقای علیزیا. ولی شهرام جان شما هم میدونی اگر وسط اون مصاحبه مثلا میگفتی این جمهوری اسلامی، این علی خامنه‌ای که اجازه نمیده من و گوگوش و دیگران در ایران کنسرت بذاریم، 99.9% یا اون تیکر حذف میکرد یا پخش نمیکرد مصاحبه رو. خیلی چیزا پخش نکردم. من دیگه اون مسئول اون نیستم دیگه، جناب فرداد قربونت برم. شما الان همین کار خب شما ادیتور یکیه، فیلمبردار یکیه، منیجر، اونا دیگه من خیلی چیزا بوده که کاملا من فکر می‌کنم اصلا وضعیت شما کاملا روشن است، ولی میخوام بپرسم که شما هم متوجه میشید که چرا بعضی‌ها آشفته شدند و کلافه شدند، نه از مصاحبه شما الزاماً، از این که چهره‌های این چنینی هم از اون سیستم میخوان بخورن و هم از ایرانیان بیرون از کشور. فرداد جون، ولی چیزی که من به جان شما، من به خودم به رفیقیم، با هم دوستیم، با هم، من خیلی به شما رو دوست دارم. من حقیقت میگم، من اولا گفتم نمیدونستم، ثانیاً ایشون خب مخبر این کار رو کرده. من که اگه به من میگفت آقا من با فلان کس رئیس جمهور فلان مصاحبه کردم، من گفتم آقا کار من نیست، شما با سیاست مدار برو، شما چیز هنری با آدم بپرسید. من چیزی که از ایشون دیدم سالهای هنری بود، صحبت می‌کرد راجع به گام، صحبت می‌کرد، حالا خودش موزیسین یعنی چی، گام صحبت می‌کرد، راجع به دستگاه صحبت می‌کرد، راجع به این صحبت می‌کرد. منم رفتم و بعدش هم مهلت نمیدن که اصلا مصاحبه به تنهایی به نظر مصاحبه خیلی خوبی بود شهرام جان، واقعا. یعنی اگر پیشینه آدم رو بذارید کنار، خود مصاحبه دیدنی بود، جالب بود، بحثا خیلی شیرین بود. خیلی از مصاحبه‌های او به خصوص در این اواخر که فضا در ایران هم عوض شده مصاحبه‌های خوبی هست. فقط میگم کارنامه این آدماست که واسه خیلی‌ها سوال برانگیزه. بپذیرن از من، بپذیرید که من بچه ایرانم، من هنوز ایرانیم، من یک دوست امریکایی نداشتم تو این 50 سال که امریکا هستم، یک دونه دوست دختر نداشتم، یک دونه دوست پسر نداشتم. من فقط فکر و ذکرم ایران بوده، دوست دارم ایران رو به خاطر خاطراتی که دارم، به خاطر بهشت بود برام.
و الان برام اونجا چیکار کنم؟ برای پول دارم در میارم اینجا کشور آزاد میچرخم برای خودم، نه کسی میخواد چلاقم بزنه، نه کسی میخواد زندانی میکنه. کجا برم؟ من جایی که از اینجا هستم بهتری، پولم لازم ندارم. اصلا همین الان شهرام جان بسیاری از خواننده‌های پاپ در همین ایران هستند. همین جمهوری اسلامی که زمانی داشتن کاست شما یا نوار VHS شما رو بعد زیر کاپشن مخفی می‌کردند و می‌بردن اینور اونور، یا سوار تاکسی می‌شدید یک ضبط صوتی، حالا خیلی از شاید جنزی‌ها یادشون نباشه ضبط صوتی رو در گوشه تاکسی‌ها قائم می‌کردن تا بتونن به ترانه‌های شما گوش بدن. همین الان ترانه‌های بسیاری در همون جمهوری اسلامی خوانده میشه که شبیه کارهایی که نمیگم به کیفیت کارهای شما ولی با همون مفاهیم عاشقانه خوانده میشه و این پوست اندازی رو خیلی ها میبینن و میگن که برای بقا هر کاری اینها میکنن. الان چقدر فکر میکنید که واقعا در این شرایطی که بحران ها زیاد هم شده ممکنه بیش از گذشته سراغ چهرهایی مثل شما بیان که تصورشون این هستش که خیلی خب شهرام شب‌پره آدم خیلی سیاسی نیست، خواننده پاپ و همه دوستش دارن، در هر عروسی ایرانی حتما آهنگ شهرام شب‌پره پخش شده، شاید یه موقعیتی فراهم بکنیم که اتفاقا اینها بیان در ایران که بتونیم اون بازی تبلیغاتی رو ببریم. من نمیدونم به جانش اصلا اینقدر آدم گیج میکنن یه حرفی میزنه که من نشنیدم. من مثلا در زندگی مثلا پیش وکیل نرفتم، من تا حالا یه وکیل نداشتم، دادگاه ندیدم تا حالا، اصلا کاری حتی این ربطی نداره البته به سیاست، ولی اصلا من اهل این حرفا نیستم، نه میشناسم، کاری ندارم. کار من ساختن آهنگ، نوشتن شعر، خوندن، نوازندگی و کار هنری ملتم و مردمم خوشحال، مردم یعنی هم وطنانمو خوشحال کنم. من کارم اینه. حالا به من هر چی میخوام ببادن، به پولم که برم اونجا بهم بدن، اومدم 2-3 بار اومدن پولم خواستن بدم، من گفتم من نمیام ایران، دلیلشم فقط خاطرات زیبامه که چشمو میبندم همه به نظرم میاد. من اینا رو نمیام اونجا به خاطر پول بفروشم، خاطراتمو 100 میلیارد نمیفروشم. یا من و باور کنید بنده کاملا متوجه هستم و فکر میکنم اصلا بحث پول نیست، ولی سوال من این بودش که با فرض اینکه مثلا الان بیان به شما بگن امنیت شما کاملا تضمینه، حتی یه کنسرتی هم میتونید در مثلا استادیوم آزادی بذارید، آیا حاضر هستید برید؟ نو وی. خواب به معذرت میخوام لغت انگلیسی گفتم، خواب و خیال، اینا هم خواب و خیاله، گفتم پول بدن هر چی، نه من فقط موقعی اونجا خواهم رفت که اول بدونم سلامت، اول بدونم کاریم نمیکنن، دوم بدونم که پهلوی داره میره اونجا یا یه کسی مثل گذشته، کسی که به ما آزادی بده. چرا من باید نخورم؟ من چه کار کردم؟ من آخه چی بوده که من نخورم مردم رو خوشحال کنم؟ بابتش هم دستمزدی به من بدن، من زندگی زن و بچه و خودم رو بچرخونم. من همیشه به کسایی که میان کنسرتام عروسی میرم میگم شما همش داد بیارین شهرام دوست داریم، شهرام آقا منم مام شما رو دوست داریم. اگه شما ملت نبودین بلیطای کنسرت منو نمیخریدید، نمیمدید کاورد منو ببینید، من چه جوری خرج زندگیمو میدادم، چه جوری ماشین کل قصه ماشینم میدادم، چه جوری بچه‌ام مدرسه میفرستادم. پس شما به ما حال میدین دیگه، 60 سالش از 5 سال پشت من وایسادین و من از پولای شما دارم زندگی میکنم. بابا ما چرا شما نمی‌رید؟ سورهاییه که شما بسیاری دیگر از هنرمندان ایرانی داشتید در این سالا، چون واقعا به جز ایران و افغانستان من فکر نمی‌کنم جای دیگری از دنیا باشه که خواننده هاشون نتونن در سرزمین اصلیشون برن و اجرا بکنن. حتی خواننده‌هایی که به قول شما مثل شما خیلی پیشینه سیاسی هم ندارند، خواننده پاپ هستند، در مورد عشق و علاقه و روابط زن و مرد میخوانند. اینم در آخر فرصت کوتاهی دارم ازتون میخوام بپرسم، در حالی که شما و گوگوش و ابی و دیگران نمیتونید در ایران برید ولی خواننده های مجاز داخل ایران میان و مثلا در جایی مثل لس آنجلس کنسرت میزنن، چه حس و حالی برای شما داره؟ توی 1 دقیقه اگه بگید. راستش اگه خوب باشن، خوب اجرا کنن، خارج نخونن، بلد باشن کارشونو، بنده خوشم میاد لذت ببرم. یه ایرونیه داره میخوره، حالا توی بدبخت گیر کرده تو مملکت، این که گناه نداره، مگر واقعا یه آدمی باشه که کار خلاف کرده باشه یا با رژیمی باشه که بر علیه رژیمی که ما دوست داریم، یعنی آزادی بر علیه آزادی باشه. نه اصلا نمیرم کنسرتش، اصلا اسمش هم نمیارم. این دلیلش برای اینکه خواننده از اون چه گناهی کرده بخواد بخونم مثل من، درست مثل من، اونا باید این فکر رو بکنن. ممنونم از شما. وقتم به پایان رسیده شهرام جان. ممنونم از شما، شهرام شب‌پره از دبی با ما، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.